سلام. امروز 3 حروف انگلیسی دیگه و چند تا کلمه جدید رو قراره یاد بگیریم. اگه درس قبلی رو نگاه نکردین میتونین از لینک بالا برین و اول اونو تماشا کنین. خب بریم سراغ درس جدید. Look carefully. با دقت نگاه کنین. Write carefully. با دقت بنویسین. Listen carefully. با دقت گوش بدین. And repeat carefully. و با دقت تکرار کنین. Letter D. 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 Doll. D. D. Dress. Letter E. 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 Egg. E. E. Elephant. Letter F. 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 5. F. F. Frog. الان که با حروف انگلیسی D, E, F آشنا شدین، بهتره که طرز نوشتن اونها رو هم یاد بگیرین. Capital D. D بزرگ. Small D. D کوچک. D sound D. Capital E. E بزرگ. Small E. E کوچک. E sound E. Capital F. F بزرگ. Small F. F کوچک. F sound F. حالا نوبت اینه چیزایی رو که توی این ویدیو یاد گرفتیم با هم یک دور مرور کنیم تا بعداً فراموششون نکنیم. Capital D. Small D. D sound D. Doll in a dress. عروسک توی یک پیراهن. Capital E. Small E. E sound E. Elephant eat an egg. فیل یک تخم مرغ میخوره. Capital F. Small F. F sound F. 5 frogs. 5 تا قورباغه.
اگه دوست دارین بقیه حروف انگلیسی رو هم یاد بگیرین، روی لینک بالا کلیک کنین. ممنون که امروز هم همراه من بودی. لطفاً لایک فراموش نشه. خدا نگهدار.